وقت چند تا تعطیل عام داره تو هند، اینجور که من از آقایون هندی ها شنیدم. یکیش عاشور است. کشور غیر اسلامی عاشورا درش تعطیل رسمیه برای همه، مسلمون و غیر مسلمون. وقت تو کشورهای اسلامی تعطیل نیست. چرا؟ همت میخواد، آدم همت کنه. هر کسی تو هر کشوری هست هی بگه، اونقدر که آزادی داره، هی بنویسه، هی تأکید کنه، دنبال کنه، آخرش میشه.